دوستای خوبم سلام، به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز میخوام بهتون این کیک یزدی نرم و خوشمزه رو آموزش بدم که خیلی سریع آماده میشه. یادت نره کانال رو سابسکرایب کنی، زنگوله رو هم بذاری روی آل. بریم که شروع کنیم. 3 تا تخم مرغ رو تو همزن میریزم و یکم با دور کند میزنم تا مخلوط شن. حواستون باشه که تخم مرغاتون خیلی ریز نباشه و سایزشون متوسط باشه. 3/4 پیمونه شکر داریم که اونو کم کم اضافه میکنیم و با دور تند میزنیم. یه قاشق چایخوری پودر هل یا یه قاشق غذاخوری عرق هل رو اضافه میکنم. مواد رو با دور تند میزنم تا رنگش روشن شه. 2 قاشق غذاخوری گلاب با یه قاشق غذاخوری عسل یا شربت باری که زعفرون نداشته باشه رو اضافه میکنم و با دور کند مواد رو میزنم تا مخلوط شن. 1/2 پیمانه ماست با 1/2 پیمانه روغن مایع رو هم اضافه میکنم و مواد رو با دور کند در حد مخلوط شدن میزنم. 1/1 پیمانه آرد با 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر رو روی مواد الک میکنم. مواد رو با دور کند خیلی کم میزنم تا مخلوط شه. حواستون باشه که مواد رو زیاد نزنید که پف کیک یزدی نخوابه. مواد رو با لیسک از کناره ها و کف ظرف یه دور هم میزنم تا چیزی به ظرف نچسبیده باشه. فرو میذارم گرم شه. کپسولا رو تو قالب مافین میریزم و از مواد توی کپسولا میریزم تا جایی که فقط 1 سانت از سر کپسول خالی بمونه. قاشق رو توی روغن میزنم و وسط مواد علامت به اضافه میذارم. روی مواد کنجد میریزم، قالب رو میذارم طبقه وسط فر با حالت هوای داغ چرخشی با دمای 160 درجه به مدت 20 تا 25 دقیقه بپزه. این دما برای فرای برقیه. اگه فر گازی دارید دما رو روی 180 درجه بذارید. کیک یزدیای خوشمزه ما آماده شدن. این مقدار مواد 12 تا کیک یزدی میده که برای من چون ارتفاع کپسولام بیشتر بود 10 تا شد. این کیک یزدی مثل کیک یزدیای بیرون میشه و بافت نرم و پوکی داره، خیلی سریع هم آماده میشه. حتما درستش کنید و از خوردنش لذت ببرید. دوستای خوبم مرسی که تا آخر این ویدیو همراه هم بودین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنید و کامنت انگلیسی بذارید. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.